به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 6، بخش 1. به طور خلاصه، ثروتمندان صاحب شرکت: 1. کسب پول، 2. هزینه کردن پول، 3. پرداخت مالیات. افرادی که کارمند شرکت هستند: 1. کسب پول، 2. پرداخت مالیات، 3. هزینه پول. به عنوان بخشی از استراتژی کلیتان، ما قویاً به شما توصیه می‌کنیم که با استفاده از گردش سرمایه دارایی‌تان صاحب شرکت شوید. درس 5: پولدارها پول می‌سازند. دیشب تصمیم گرفتم کمی دست از نوشتن بردارم و استراحت کنم. تلویزیون برنامه‌ای در مورد زندگی نامه مردی به نام الکساندر گراهام بل پخش می‌کرد. در آن برنامه اشاره شد که وقتی بل تازه اختراعش را به ثبت رسانده بود و جوازش را گرفته بود، به دلیل تقاضای بسیار بالایی که برای اختراع او در بازار وجود داشت، دچار مشکلات فزاینده‌ای شده بود. وی که نیاز داشت شرکت بزرگتری را برای خود دست و پا کند، سراغ وسترن یونین، غول آن زمان، رفته بود و از آنها خواسته بود تا جواز اختراع وی و شرکت کوچکش را از وی بخرند و مبلغ $100,000 به آنها پیشنهاد کرد. رئیس وسترن یونین با گفتن این که مبلغ درخواست او احمقانه است، وی را مورد تمسخر قرار داد و او را ناامید کرد. باقی ماجرا را هم که همه می‌دانند، به دنبال اختراع بل صنعتی مولتی میلیون دلاری متولد شد و شرکت AT&T تأسیس شد. درست پس از اتمام این برنامه، اخبار عصر شروع شد. خبرها در مورد تعدیل نیرو در یک شرکت محلی صحبت می‌کردند. کارگران شرکت مزبور عصبانی بودند و شکایت می‌کردند که مدیریت آنجا با آنها رفتاری غیر منصفانه دارد. یکی از مدیران شرکت که وی را تعدیل کرده بودند و به نظر 45 ساله می‌رسید، همراه همسر و 2 کودک خردسالش در محل حاضر بود و به نگهبانان التماس می‌کرد که اجازه بدهند وی با رؤسا صحبت کند تا شاید در مورد تعدیل کردن او نظرشان عوض شود. وی به تازگی خانه‌ای خریداری کرده بود و می‌ترسید آن را از دست بدهد. دوربین روی او که التماس می‌کرد تمرکز کرده بود. لازم به گفتن نیست که من هم توجهم جلب شد. از سال 1984 به این طرف من به صورت حرفه‌ای تدریس کردم. تدریس برایم تجربه و موهبتی بزرگ بوده است، اما از یک لحاظ هم کاری ناراحت کننده است، چون من به هزاران نفر آموزش دادم و دیدم که یک نکته در مورد همه ما از جمله خودم صادق است. همه ما توانایی‌های بالقوه چشمگیری داریم و استعدادهای زیادی در ما وجود دارد، اما آن چیزی که من را عقب نگه می‌دارد تردید به توانایی‌هایمان است. بیشتر از ناآگاهی این عدم اعتماد به نفس است که به ما ضرر می‌زند و بعضی‌ها در این زمینه عدم اعتماد به نفس از دیگران متزلزل‌تر هستند. بسیاری از ما می‌دانیم که آنچه پس از اتمام تحصیلات اهمیت پیدا می‌کند مدرک دانشگاهی یا نمرات خوب نیست. در دنیای واقعی خارج از دانشگاه یه چیزی هست که مهمتر از داشتن نمرات خوب است. این عامل را با عناوینی از قبیل وجود، بی‌پروایی، دلیری، زیرکی، شهامت و استعداد می‌خوانند. این عامل، حالا هرچه اسمش را بگذارید، در نهایت نقشی تعیین کننده تر از حتی نمرات دانشگاهی در آینده فرد دارد. در وجود هر یک از ما مقداری از این شجاعت، استعداد و شهامت وجود دارد. برعکس این هم صادق است. ما افرادی هستیم که اگر لازم باشد زانو میزنیم و التماس میکنیم. پس از 1 سالی که در ویتنام به عنوان خلبان نیروی دریایی
خدمت می کردم، به هر دو نوع این جنبه های درون خودم پی بردم که هیچ کدام بر دیگری برتری ندارد. با این حال در مقام یک معلم فهمیدم که ترس بیش از حد و تردید در توانایی‌های خود مهمترین عوامل جلوگیری کننده از نبوغ شخصی هستند. وقتی می دیدم که دانش آموزانم جواب درست را می دانند اما می ترسند که بر اساس آن دست به عمل بزنند، قلبم می شکست. در دنیای واقعی افراد جسور هستند که پیشرفت می کنند، نه الزاماً افراد موفق. بنا به تجربه شخصی من، شکوفایی نبوغ مالی شما هم به دانش فنی و هم به جسارت داشتن ربط دارد. اگر خیلی بترسید، آن وقت نبوغتان لگدمال می شود. در کلاس هایی که اداره می کنم، قویاً به دانش آموزانم توصیه می کنم تا یاد بگیرند که خطر کنند، شجاع باشند و بگذارند که ترسشان را با قدرت و استعداد جایگزین کند. بعضی ها این کار را می کنند و بعضی ها هم از انجامش واهمه دارند. چیزی که من متوجه شدم این است که وقتی بحث بر سر پول باشد، بسیاری از افراد ترجیح می دهند که محافظه‌کارانه دست به عمل بزنند. این افراد چنین سوالاتی را مطرح می کنند: چرا خطر کنم؟ چرا باید IQ امور مالیم را بالا ببرم؟ چرا باید دانش امور مالی کسب کنم؟ پاسخ این است صرفاً برای اینکه گزینه‌های بیشتری برای انتخاب داشته باشم، تغییرات عظیمی در راه است. همانطور که در ابتدای فصل موضوع را با زندگی نامه الکساندر گراهام بل شروع کردم، طی سالهای آینده افراد بیشتری مانند او ظهور می کنند. همه جای جهان صدها نفر مانند بیل گیتس پیدا می شوند و هر سال شرکت‌های بسیار سوددهی مانند مایکروسافت تأسیس می کنند. در کنار اینها آمار ورشکستگی، بیکاری و تعدیل نیرو هم بالا خواهد رفت. پس در مقابل سوال چرا باید IQ امور مالیم را بالا ببرم، جز شما کسی نمیتواند جوابی بدهد. با این وجود من میتوانم بگویم چرا خودم این کار را میکنم. دلیل اینکه خودم این کار را انجام دادم این است که الان بهترین دوره برای زندگی است و من از تغییرات استقبال میکنم تا اینکه بخواهم از آنها بترسم. من ترجیح میدهم به جای اینکه نگران بالا رفتن حقوقم باشم، کاری کنم که میلیون‌ها دلار گیرم بیاید. این عصری که اکنون ما داریم در آن زندگی می‌کنیم و در تاریخ جهان سابقه نداشته است. تا نسل‌ها بعد وقتی افراد از گذشته یاد کنند میگویند فلان عصر چه دوره مهیجی بوده است. این عصر عصر مرگ چیزهای قدیمی و تولد چیزهای جدید است که پر از هیجان است. پس چرا باید IQ امور مالیم را بالا ببرم؟ چون اگر این کار را بکنید خوشبختی زیادی نصیبتان می شود و اگر اقدامی انجام ندهید این دوره به نظرتان ترسناک می آید. آن وقت بعضی ها را می بینید که دارند با شجاعت به جلو حرکت می کنند و بقیه همچنان به ریسمان پوسیده قدیم چنگ زده اند. 300 سال پیش زمین ثروت به حساب می آمد. پس هر کس زمین داشت ثروتمند به شمار می آمد. پس از این دوره کارخانجات و تولیدات ظهور کردند و ایالات متحده به قدرت مسلط جهان تبدیل شد. صاحبان صنایع صاحب ثروت شدند. امروزه عصر اطلاعات است. کسی که آخرین اطلاعات روز را بداند ثروتمند است. مشکلی که این وسط هست این است که اطلاعات با سرعت نور در جهان منتشر می شود. ثروت جدید را برعکس کارخانه و زمین نمی توان در حصار مرز و محدود نگه داشت. تغییراتی که در این عصر رخ می دهد سریعتر و عمیق‌تر خواهند بود. ما با رشد فزاینده مولتی میلیونرهای جدید مواجه می شویم.
در این میان عده‌ای هم هستند که از قافله عقب خواهند ماند. امروزه افراد زیادی را می‌بینیم که دارند تقلا می‌کنند و سخت‌تر کار می‌کنند، فقط به خاطر اینکه چسبیدند به عقاید قدیمی. آنها انتظار دارند همه چیز همانطوری باشد که در گذشته بوده است. یعنی می‌خواهم بگویم که آنها در برابر تغییرات مقاومت می‌کنند. افرادی را می‌شناسم که شغل یا خانه‌شان را از دست می‌دهند و تکنولوژی یا وضع اقتصادی یا رئیسشان را مقصر آن می‌دانند. متاسفانه آنها خودشان را عامل مشکلاتشان نمی‌دانند. ایده های قدیمی که این افراد دارند بزرگترین بدهیشان است، زیرا نمی‌توانند تشخیص بدهند که فلان ایده یا روش انجام کار در گذشته دارایی محسوب می‌شد و حالا گذشته دیگر گذشته است. یک روز بعد از ظهر داشتم با استفاده از گردش سرمایه، تخت بازی که خودم ابداع کرده بودم و به عنوان ابزار آموزشی از آن استفاده می کردم، به تدریس سرمایه گذاری می پرداختم. یکی از دوستانم با خودش شخصی را برای حضور در کلاس آورده بود. این فردی که گفتم به تازگی از شوهرش جدا شده بود و در دادگاه طلاقش بدجوری ضرر کرده بود و حالا دنبال جواب سوالاتش میگشت. دوست این خانم فکر کرده بود شاید شرکت در کلاس من کمکی به وی بکند. تخت بازی که طراحی کرده بودم با هدف آموزش عملکرد پول به افراد بود. طی انجام بازی افراد یاد میگیرند که چه رابطه‌ای بین صورت حساب درآمد و ترازنامه مالی آن هست. آنها متوجه میشوند که پول چگونه بین این دو به گردش در میآید و یاد میگیرند راه ثروتمند شدن این است که فرد تلاش کند تا در مقابل هزینه‌های ماهیانه‌اش نقدینگی بیشتری از ستون دارایی‌هایش در بیاورد. وقتی از این مرحله بازی عبور کنید، از چرخه دورانی بیرون آمده و وارد مسیر سری می شوید. همانطور که گفتم بعضی ها از این بازی متنفرند، بعضی ها عاشقش هستند و بعضی ها هم اصلا متوجه هدف آن نمی شوند. خانمی که گفتم برای یادگیری فرصت مغتنمی را از دست داد. در شروع بازی و کارت ابزاری به دست آورد که رویش تصویر یک قایق بود و ابتدا خوشحال شد و گفت آه من یک قایق دارم. بعد از آن وقتی دوستش برای او توضیح داد که اعداد و ارقام صورت حساب درآمد و ترازنامه مالیش چه ارتباطی با هم دارند خشمگین شد، چون به قول خودش هیچ وقت از ریاضی خوشش نیامده بود. باقی افرادی که با وی سر یک میز بازی می‌کردند منتظر بودند تا توضیحاتی که دوست این خانم در مورد صورت حساب درآمد ترازنامه مالیاتی و گردش سرمایه ماهیانه‌اش به وی میداد تمام شود. وقتی توضیحات دوست این خانم تمام شد، یک دفعه وقتی متوجه رابطه بین اعداد شد تازه فهمید که قایقش به ضرر او تمام می شود. در ادامه بازی او تعدیل هم شد و یک بچه هم گرفت. برای او بازی وحشتناک پیش می رفت. بعد از اتمام کلاس دوست خانم نزد من آمد و گفت که وی ناراحت شده است. گفت او به این امید آمده تا یک چیزی در مورد سرمایه گذاری یاد بگیرد و به نظر این همه وقتی که صرف بازی کردن یک بازی احمقانه کرده بودند هدر رفته است. دوست آن خانم به وی پیشنهاد کرد که با خودش خلوت کند و ببیند که آیا بازی انعکاسی از خصوصیات خود او نبوده. وقتی خانم این پیشنهاد را شنید خواست که پولش را پس بدهیم و می گفت این فکر که بازیش می تواند بازتابی از شخصیت وی باشد خیلی احمقانه است. پول وی را پس دادیم و آن خانم رفت. از سال 1984 میلیون ها دلار فقط به این دلیل نصیبم شد که من کارهایی انجام دادم که سیستم آموزشی انجام نمی دهد. در مدارس بیشتر معلم ها فقط سخنرانی می کنند. من موقعی که دانش آموز بودم از سخنرانی متنفر بودم چون سریع خسته می شدم و ذهنم
تحلیل می رفت. سال 1984 با کمک بازی و شبیه سازی شروع به تدریس کردم. همیشه دانش آموزان بزرگسالم را تشویق می کردم تا به بازی به عنوان وسیله‌ای نگاه کنند که دانسته هایشان و آنچه لازم است بدانند را مثل یک آینه به آنها نشان می داد. از اینها مهمتر بازی منعکس کننده رفتار فرد است. بازی یک سیستم انعکاسی سریع است. به جای اینکه معلمی برایتان سخنرانی کند، بازی سخنرانی مطابق با نیازهای شخص شما را به شما بازتاب می دهد. کمی بعد دوست آن خانم تماس گرفت تا خبرهای جدیدی از وی به من بدهد. او گفت که حال خانم بهتر شده است و دیگر خبری از عصبانیتش نیست. طی دوره‌ای که عصبانیت خانم داشت فروکش می‌کرد، وی متوجه ارتباطات کوچکی میان بازی و زندگی شخصیش شده بود. گرچه آن خانم و شوهرش قایق نداشتند، اما به جز این هرچی که تصور کنید در زندگیشان فراهم بوده است. وی به 2 دلیل پس از طلاقش عصبانی بود. اول اینکه همسرش با زن جوانتری او را گذاشته و رفته بود. دوم اینکه پس از 20 سال زندگی مشترک دارایی بسیار کمی جمع کرده بودند. در واقع چیزی نمانده بود تا بعد از طلاق با هم قسمت کنند. 20 سال زندگی مشترک آنها گرچه بسیار مفرح گذشته بود، اما تنها اندوختهشان کوهی از کارت‌های ابزار بود. خانم متوجه شده بود که عصبانیتش بابت اعداد و ارقام، صورت حساب درآمد و ترازنامه‌اش از شرمندگی سر در نیاوردنش از آنها ناشی شده بود. وی اعتقاد داشت سر در آوردن از امور مالی کار شوهرش است. وی در زندگی مشترکش خانه و زندگی را جمع جور کرده بود و دنبال تفریحات رفته بود و همسرش رتق فتق امور مالی را به عهده گرفته بود. وی حالا کاملا مطمئن شده بود که طی 5 سال آخر زندگیشان همسرش پولها را از او مخفی می کرده است. وی چون نخواسته بود حواسش را جمع کند تا بداند پولها کجا خرج می شود و از طرفی از وجود آن زن دیگر هم بیخبر مانده بود، از دست خودش عصبانی بود. جهان هم درست مانند بازی گردش سرمایه مدام دارد به ما بازخورد می دهد. اگر خودمان را با شرایط هماهنگ کنیم می توانیم آگاهی بیشتری کسب کنیم. همین چند وقت پیش به همسرم شکایت کردم چرا شلوارم آب رفته است. همسرم لبخند آرامی زد و به آهستگی ضربه‌ای به شکمم زد تا بدانم شلوارم آب نرفته بلکه شکمم بزرگتر شده است. بازی گردش سرمایه به صورتی طراحی شده که هر کدام از بازیکنانش از آن بازخورد شخصی دریافت می کنند. هدف بازی این است که گزینه‌های مختلفی در اختیار شما بگذارد. اگر کارت قایق بیاورید و مغروض شوید، باید از خودتان بپرسید باید چه کار کنم؟ چند تا راه حل مالی به نظرتان میرسد؟ هدف بازی این است تا به بازیکنان یاد بدهد تا روی گزینه‌های مالی متنوع و جدیدی فکر کنند یا آنها را ابداع کنند. بیش از 1000 نفر را دیدم که این بازی را انجام می‌دادند. افرادی که از مرحله چرخه دورانی عبور می‌کنند، یعنی جلوتر از بقیه رد می‌شوند. کسانی هستند که از رابطه بین اعداد و ارقام سر در می‌آورند و ذهن مالی خلاقی دارند. آنها به گزینه‌های متعدد مالی می‌برند. آنهایی که آخر همه از چرخه دورانی عبور می‌کنند کسانی هستند که با اعداد و ارقام آشنایی ندارند و غالباً هم از تأثیر سرمایه گذاری سر در نمی‌آورند. پولدارها غالباً افرادی خلاق هستند و با حساب و کتاب دست به خطر کردن می‌زنند. کسانی هستند که گردش سرمایه را بازی می کنند و پول زیادی به دست می آورند، اما نمی دانند با پولهایشان چه کار کنند و خیلی از آنها در زندگی واقعیشان هم از نظر مالی موفق نبودند. حتی با اینکه
آنها پول دارند، به نظر می آید بقیه از آنها جلوتر هستند. این مسئله حقیقت دارد. خیلی ها هستند که پول زیادی دارند اما از نظر مالی پیشرفت زیادی نکردند. محدود کردن حق انتخاب درست مانند چسبیدن به ایده های قدیمی است. از دوران دبیرستانم دوستی را می شناسم که الان 3 شغل است. 20 سال پیش او پولدارترین شاگرد کلاس ما بود. وقتی که شرکت محلی کشت و زرع نیشکر تعطیل شد، شرکت وابسته ای هم که وی برایش کار می کرد درش تخته شد. وی در ذهنش راه حلی به جز همان توصیه قدیمی سخت کار کن نداشت. مشکلی که وی با آن مواجه شد آن بود که نتوانست برای خودش شغلی دست و پا کند که همان مرتبه شغلی قبلی وی را داشته باشد. بنابراین در قیاس با کارهایی که الان انجام می دهد تخصصش بالاتر است و در نتیجه حقوقی که می گیرد کمتر از شایستگی هایش است. وی الان 3 جا کار می کند تا برای بقای خودش درآمد کافی در بیاورد. بعضی وقتها افرادی که بازی گردش سرمایه را انجام می دهند از این شاکی هستند که کارت‌های فرصت مناسب به چنگشان نمی افتد، پس مدام منتظر می مانند. من افرادی را می شناسم که همین کار را در زندگی واقعی می کنند. آنها منتظر فرصت مناسب می مانند. من افرادی را دیدم که کارت فرصت مناسب را به چنگ می آورند اما در مقابل پول کافی در اختیار ندارند. آن وقت از این ناراحت هستند که اگر پول کافی داشتند از مرحله چرخه دورانی رد شده بودند. پس باز هم منتظر می شوند. باز هم افرادی را می شناسم که در زندگی واقعی همین کار را می کنند. آنها فرصتهای عالی را جلوی چشمشان می بینند اما پول کافی را ندارند. به علاوه گروه‌های قبلی افرادی را دیدم که کارت فرصت با ارزشی نصیبشان می شود و عنوان آن را با صدای بلند می خوانند و اصلا نمی دانند چه فرصت بزرگی به دست آورده‌اند. آنها هم پول دارند، هم زمان به نفعشان است و هم کارت دستشان است اما متوجه فرصتی که به آنها زل زده است نمی شوند. آنها متوجه نیستند که چگونه باید با توجه به نقشه‌ای که دارند از چرخه دورانی بیرون بیایند. به علاوه من افرادی را می شناسم که در مقایسه با تمامی نمونه‌های قبلی تعدادشان بیشتر هم هست. بسیاری از افراد هستند که بزرگترین موقعیت عمرشان جلوی چشمشان است. 1 سال بعد که همه ثروتمند شده اند آنها تازه متوجه جریان می شوند. ساده ترین تعریف از هوش مالی این است که داشتن آن به معنای داشتن گزینه‌های انتخاب بیشتر است. اگر فرصت‌های مناسب سر راه شما سبز نمی‌شوند، شما چه کاری می‌توانید برای بهبود موقعیت مالیتان انجام بدهید؟ اگر فرصتی به چنگتان افتاده باشد و پولی نداشته باشید و بانک هم حاضر نشود به شما کمکی بکند، چه کار می توانید بکنید تا از آن فرصت به نفع خودتان استفاده کنید؟ اگر محاسباتتان اشتباه از آب در آمده است و آنچه انتظار داشتید هم اتفاق نیفتاده، چطور می توانید از یک مبلغ کم میلیون ها بسازید؟ هوش مالی اینجاست که به درد می خورد. آن چیزی که اتفاق می افتد مهم نیست. مهم این است که چند تا راه حل مالی مختلف برای تبدیل مبلغی کم به میلیون ها به ذهنتان می رسد. مهم این است که شما برای حل مشکلات مالیتان چقدر نبوغ به خرج می دهید. بسیاری از افراد تنها راه حلی که می شناسند این است که سخت کار کنند، پس انداز کنند و قرض بگیرند. پس چرا باید بخش مالیتان را بالا ببرید؟ چون می خواهید از آن دست افرادی باشید که برای خودشان فرصت خلق می کنند. هر چیزی که اتفاق بیفتد شما خم به ابرو نمی آورید و شرایط را به نفع خودتان
بهتر می‌کنید. تعداد افرادی که بدانید شانس را خودشان به وجود می‌آورند بسیار کم است. این قضیه در مورد پول هم صدق می‌کند. حال اگر می‌خواهید خوشحال‌تر باشید و به جای کار کردن پول بسازید، پس هوش مالیتان اهمیت پیدا می کند. اگر از آن دست افرادی هستید که منتظرند تا فرصت مناسب گیرشان بیاید، شاید باید خیلی انتظار بکشید. این قضیه درست مثل این میماند که قبل از شروع سفر منتظر شوید تا همه چراغ‌های رانندگی تا 5 مایل آن طرفتر سبز شوند. وقتی من و مایک پسر بچه بودیم، پدر پولدارم مدام به ما می گفت پول واقعی نیست. گاهی وقتها وی یاد ما می انداخت که همان روز اول که او را ملاقات کردم، همان روزی که من و مایک داشتیم با استفاده از قالب‌های گچی پول می ساختیم، به فهمیدن راز پول خیلی نزدیک شده بودیم. وی می گفت فقرا و طبقه متوسط برای پول کار می کنند، اما پولدارها پول می سازند. هر چقدر بیشتر فکر کنید پول واقعی است، سخت‌تر برای به دست آوردنش کار می کنید. اگر متوجه بشوید که پول واقعی نیست، سریعتر پولدار می شوید. غالب اوقات من و مایک می پرسیدیم اگر پول واقعی نیست پس چیست؟ پدر پولدار می گفت پول یک جور توافق بین آدم هاست. تنها دارایی قدرتمندی که ما داریم فکر ماست. اگر فکرمان خوب پرورش پیدا کند، می تواند در یک چشم به هم زدن ثروتی عظیم تولید کند. ثروتی که فراتر از تصور پادشاهان و ملکه های 300 سال پیش باشد. در مقابل ذهنی که پرورش نیافته باشد هم می تواند فقر فزاینده ایجاد کند که از طریق آموزش آموخته های خودش به ازای خانوادهش می تواند نسل‌ها دوام بیاورد. پول در عصر اطلاعات تصاعدی افزایش پیدا می کند. تعداد کمی از افراد هستند که از هیچ چیز فقط با استفاده از ایده ها و توافقاتی که با دیگران داشتند پولدار شدند. اگر از بسیاری از آنها که برای گذراندن زندگی مبادله سهام یا سرمایه گذاری های دیگر می کنند این را بپرسید، برایتان تصدیق می کند که چنین چیزی همیشه رخ داده است که یک نفر از هیچ چیز میلیون ها دلار به دست آورده است. منظور از هیچ چیز این است که در این میان پولی دست به دست نشده است، بلکه ثروت فرد صرفاً از توافق به دست آمده است. مثلا از راه یک علامت با دست در بازار بورس یا از طریق نمایان شدن علامتی در صفحه مانیتور بازرگانی ساکن لیسبون که از طرف همکارش در تورنتو برایش ارسال شده، یا از طریق تماسی که فرد با کارگزارش در بازار بورس میگیرد تا الان سهام فلان شرکت را بخرد و لحظه‌ای بعد آن را بفروشد. در این مثال ها می‌بینید که پول جابجا نمی‌شود، بلکه فقط توافقاتی صورت می‌گیرد. پس چرا باید هوش مالیتان را افزایش بدهید؟ جواب این را فقط شما می‌دانید. من می‌توانم دلیل خودم را برای انجام این کار بگویم. من چون می‌خواهم سریع پول در بیاورم این کار را می‌کنم. نه اینکه من به پول احتیاجی داشته باشم، بلکه دوست دارم پول در بیاورم. انجام این کار خودش روند یادگیری مفرحی است. من اگر IQ مالی خودم را بالا میبرم به خاطر این است که دوست دارم در سریعترین و بزرگترین بازی جهان شرکت کنم و میخواهم به سهم خودم بخشی از این تکامل تدریجی انسان باشم. بخشی از عصری که در آن انسان با فکرش نه با بدنش کار انجام می دهد. به علاوه تحرک در همین بازی است. این بازی دارد اتفاق می افتد. هم ترسناک است هم مفرح. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب.
تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.